Mill on the Floss آسیاب روی فلاس رود by George Eliot. نوشته جورج الیوت. Retold by Florence Bell. بازنویسی شده توسط فلورنس بل. از انتشارات میلان. نویسنده این کتاب در اصل خانم ماری ان اونز هستند. چون در قرن 18 میلادی در انگلستان ناشران کتابی که توسط زنان نوشته میشد رو منتشر نمی‌کردند، او یک اسم مردانه برای خود انتخاب کرد. این نویسنده انگلیسی در 1819 به دنیا آمد و در 1880 درگذشت. Chapter 8 Stephen Guest. فصل 8. استیون گست. The Tulliver family left Dorset Mill. خانواده تالیور دوکت میل رو ترک کردند. Tom lived alone in St. Ogg's. He worked hard. تام تنها در سنت اوکس زندگی میکرد. او سخت کار میکرد. Mrs. Tulliver went to St. Ogg's too. خانم تالیور هم به سنت اوک رفت. Mrs. Dean had died. خانم دین مرده بود. Mrs. Tulliver lived with Lucy and Mr. Dean. خانم تالیور با لوسی و آقای دین زندگی میکرد. Maggie went away. She became a teacher in a school. مگی از اونجا رفته بود. او در یک مدرسه معلم شده بود. 2 years passed. It was an afternoon in April 1840. 2 سال گذشت. یک بعد از ظهر در آوریل 1840 بود. Maggie was back in St. Ogg's for a holiday. مگی برای تعطیلات به سنت اوک برگشته بود. She was talking to Lucy Dean. او داشت با لوسی دین حرف میزد. I hate teaching, said Maggie. مگی گفت من از درس دادن متنفرم. You must stay here, Maggie, Lucy said. لوسی گفت باید همینجا بمونی مگی. Aunt Tulliver will look after us all. Don't go back to the school. خاله تالیور از همه ما مراقبت میکنه. به مدرسه بر نگرد. Thank you, Maggie said. مگی گفت متشکرم. I will be happy here. من اینجا خوشحال خواهم شد. Maggie looked out of the open window. مگی از پنجره باز به بیرون نگاه کرد. The Dean's house was next to the river Floss. خانه دینها در کنار رودخانه فلاس بود. The river is very beautiful, Maggie said. مگی گفت رودخونه خیلی قشنگه. And you are beautiful too. و تو هم خوشگلی. Are you happy, Lucy? تو خوشحالی لوسی؟ Do you have many friends? دوستای زیادی داری؟ Are you in love? عاشق شدی؟ Lucy looked down at her hands. لوسی به پایین و به دستانش نگاه کرد. Yes, she said. او گفت بله. I am in love with Stephen Guest. من عاشق استیون گست هستم. Maggie smiled. Tell me about him, Lucy, she said. مگی لبخند زد. او گفت ازش بگو برام لوسی. Stephen is clever and handsome, said Lucy. لوسی گفت استیون باهوش و خوش‌تیپه. He loves me and I love him. اون دوستم داره و منم دوستش دارم. He likes music. به موسیقی علاقه داره. His friend, Philip Wakeham, likes music too. دوستش فیلیپ ویکم هم به موسیقی علاقه داره. We will sing together. ما با هم آواز خواهیم خواند. Oh, Lucy, I must not meet Philip Wakeham, Maggie said. مگی گفت اوه لوسی من نباید فیلیپ ویکم رو ببینم. Tom hates him. Philip and I were in love. تام ازش متنفره. من و فیلیپ عاشق هم بودیم. But my father hated Mr. Wakeham and Tom hates Philip. اما پدرم از آقای ویکم متنفر بود و تام از فیلیپ متنفره. That is a sad story, Lucy said. لوسی گفت اون یه ماجرای غم انگیزه. I will make you happy. من تو رو خوشحال خواهم کرد. Philip is in Italy now, but he will come back soon. فیلیپ الان ایتالیا است اما به زودی برمیگرده. I will speak to Tom. من با تام حرف میزنم. Tom and Philip must be friends. تام و فیلیپ باید با هم دوست باشن. You will marry Philip, said Lucy. لوسی گفت تو با فیلیپ ازدواج میکنی؟ And I will marry Stephen.
We shall all be happy. و من با استیون ازدواج میکنم. همه ما خوشحال میشیم. A few moments later, a tall young man came into the room. چند لحظه بعد مرد جوان قد بلندی وارد اتاق شد. The young man walked up to Maggie and Lucy. Lucy spoke to him. مرد جوان به طرف مگی و لوسی رفت. لوسی باش صحبت کرد. Stephen, this is my cousin, Miss Tulliver, she said. او گفت استیون این دختر خاله منه. دوشیزه تالیور. Stephen bowed. استیون تعظیم کرد. He looked at Maggie. She was very beautiful. به مگی نگاه کرد. او بسیار زیبا بود. Then Lucy spoke to Maggie. بعد لوسی با مگی صحبت کرد. Maggie, this is Mr. Stephen Guest, she said. او گفت مگی ایشون آقای استیون گست هستن. Lucy looked at Stephen Guest and her cousin. لوسی به استیون گست و دختر خاله‌اش نگاه کرد. Please be friends, she said. او گفت لطفاً راحت باشید. The next day, Maggie went to St. Og's. روز بعد مگی به سنت اوگ رفت. She saw her brother Tom. He lived alone in St. Og's. او برادرش تام رو دید. او به تنهایی در سنت اوگ زندگی میکرد. Hello, Maggie, said Tom. Are you well? تام گفت سلام مگی خوبی؟ Yes, I am well, Tom, Maggie replied. مگی پاسخ داد آره من خوبم تام. I am not going back to the school. I am going to live with Mother at the Dean's house. من به مدرسه بر نمیگردم. من قصد دارم با مادر تو خونه دین‌ها زندگی کنم. Tom, Maggie said, I must tell you something. مگی گفت تام باید یه چیزی بهت بگم. Philip Wakeham is coming back to St. Og's. فیلیپ ویکم به سنت اوگ برمیگرده. Philip is Lucy's friend. He will come to her house. فیلیپ دوست لوسیه. به خونه اون میاد. I shall meet him there. من اونجا اون رو میبینم. I hate Philip Wakeham, said Tom. تام گفت من از فیلیپ ویکم متنفرم. Oh, Tom, Maggie said. Lucy is my friend. مگی گفت اوه تام لوسی دوست منه And she is Philip's friend. و او دوست فیلیپه. I want to speak to Philip. من میخوام با فیلیپ صحبت کنم. Yes, Maggie, Tom replied. I understand. تام پاسخ داد بله مگی متوجهم. And I want to be a good brother. و من میخوام برادر خوبی باشم. Speak to Philip, Maggie, با فیلیپ صحبت کن. but you must not meet him alone. اما نباید اونو تنهایی ببینی. And I want to be a good sister, said Maggie. مگی گفت و من میخوام خواهر خوبی باشم. Thank you, Tom. متشکرم تام. ادامه داستان رو در قسمت بعد ببینید. امیدوارم خوشتون اومده باشه. از اینکه تا انتهای ویدیو رو نگاه کردید از شما سپاسگزارم. اگر از اون خوشتون اومده لطفاً اون رو لایک کنید و اگر عضو کانال نیستید آن رو سابسکرایب کرده و دکمه زنگوله را بزنید. منتظر کامنت های شما هستم.